به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل 7. شکست مسیر رو به جلوه. وقتی این رو بهتون میگم واقعا از ته دلم میاد. من خوششانس بودم. سال 2007 فارغ التحصیل شدم. عدل همون زمانی که دلار سقوط کرد و رکود اقتصادی بزرگ دامنگیر آمریکا شده بود. اومدم وارد بازاری بشم که داشت بدترین روزهاش رو در 18 سال اخیر تجربه می کرد. حول و حوش همون روزها بود که فهمیدم دختری که یکی از اتاقهای آپارتمانم رو اجاره کرده بود 3 ماه بود که اجارش رو پرداخت نکرده. وقتی به روش آوردم زد زیر گریه و رفت و غیبش زد. از این بهتر نمیشد. من و همخونم مجبور بودیم اجاره اون رو هم بدیم. خدا حافظ قلک عزیزم. تا 6 ماه بعدش خونه یکی از دوستهام روی کاناپش زندگی کردم. آگهی های عجیب و غریب مشاغل رو ورق می زدم و نهایت تلاشم رو می کردم که با کمترین بدهکاری ممکن این روزها رو بگذرونم تا یک کار واقعی پیدا کنم. میگم خوششانس بودم چون وقتی وارد دنیای آدم بزرگها شدم یک شکست تمام عیار بودم. از ته شروع کردم و این بزرگترین ترس خیلی از آدم هاست در مسیر زندگی. وقتی که میخوان کسب و کار جدیدی رو شروع کنن یا مسیر شغلیشون رو تغییر بدن یا از یک شغل داغون استعفا بدن و من همین که وارد شدم دم در این رو تجربه کردم. اوضاع فقط میتونست بهتر بشه. پس آره دیگه خوششانس بودم. وقتی روی یک خوشخواب رنگ پریده بوگندو دراز کشیدی و داری سکه هات رو میشمری که بفهمی آیا این هفته هم میتونی از مکدونالد تغذیه کنی و همزمان 20 تا رزومه رو فرستادی و جوابی دریافت نکردی. اون موقع شروع کردن یک وبلاگ و کسب و کار اینترنتی احمقانه خیلی هم ایده ترسناکی به نظر نمیرسه. اگر هر پروژه‌ای که شروع میکردم شکست میخورد، اگر هر پستی که مینوشتم خونده نمیشد، تنها اتفاقی که میافتاد این بود که برمیگشتم همون جایی که شروع کرده بودم. پس با خودم گفتم چرا امتحانش نکنم. خود شکست یک مفهوم نسبیه. اگر معیار من این بود که یک آنارشیست کمونیست انقلابی بشم، اون وقت ناتوانی من در کسب درآمد بین سالهای 2007 تا 2008 یک موفقیت بزرگ به حساب می اومد. ولی اگر مثل بیشتر آدم ها معیارم این بود که یک شغل درست و حسابی و جدی پیدا کنم که بتونه مخارج زندگیم رو بده و قبض‌ها رو پرداخت کنه، یک شکست غم‌انگیز محسوب می شدم. من در یک خانواده مرفه به دنیا اومدم. پول هیچ وقت مسئله نبود، ولی لازمه بدونید که من در خانواده مرفه به دنیا اومدم که پول اغلب برای تفره رفتن از مشکلات استفاده می شد و نه حل مشکلات. و ایزن خوششانس بودم چون این که در سنین کم به هم یاد داد که پول در آوردن به خودی خود معیار تخمیه برای من و زندگی من به حساب میاد. چون میتونی کلی پول در بیاری ولی احساس بدبختی کنی، همونطور که ممکنه ورشکسته و بی پول باشی ولی خیلی خوشحال و راضی. در نتیجه چرا از پول به عنوان معیاری برای سنجش عزت نفسم استفاده کنم؟ عوضش ارزشی که برای خودم انتخاب کردم چیز دیگه ای بود. آزادی، خودمختاری و استقلال رو انتخاب کردم. این ایده که یک کارآفرین باشم همیشه برام جذاب بود، چون متنفرم از این که بهم بگن چه کار بکنم و چه کار نکنم و همیشه ترجیح دادم کارها رو اونجور که خودم دوست دارم انجام بدم. ایده راه اندازی یک کسب و کار اینترنتی خیلی به مزاجم سازگار اومد، چون میتونستم هر جا و هر وقت که دلم میخواد کار کنم.
از خودم یک سوال ساده پرسیدم: کدوم رو ترجیح میدی؟ پول خوبی در بیاری و مشغول به کاری بشی که ازش متنفری، یا اینکه با این کسب و کار اینترنتی به بازی کنی و یک مدت مفلس باشی؟ جواب برای من خیلی واضح بود: دومی. بعدش از خودم پرسیدم اگر این رو امتحان کنم و بعد از چند سال شکست بخورم و مجبور شم برم سر کار، آیا چیزی رو از دست دادم؟ جواب منفی بود. به جای اینکه یک جوان مفلس بیکار 22 ساله باشم که هیچ سابقه کاری نداره، میشم یک مفلس بیکار 25 ساله که هیچ سابقه کاری نداره. به تخمم. با انتخاب این ارزش، دنبال نکردن پروژه های خودم یک شکست محسوب می شد. نه پول نداشتن، نه خوابیدن روی کاناپه دوستها و خانواده که 2 سال بعدش رو اینجوری گذروندم، و نه یک رزومه خالی. پارادوکس شکست که موفقیت میشه. وقتی پیکاسو مرد سال خورده‌ای بود، پشت میز کافه‌ای در اسپانیا نشسته بود و داشت روی دستمال کاغذی استفاده شده‌ای خط خطی می‌کرد. با خونسردی و بی‌اعتمادی خاصی داشت هر چیزی که در اون لحظه به ذهن و قلمش میومد رو میکشید. یه جورایی مثل آلت‌های تناسلی که بچه دبیرستانی ها روی در و دیوار دستشویی میکشن، با این تفاوت که این پیکاسو بود. در نتیجه اون آلت‌های تناسلی بیشتر شبیه به شاهکارهای کوبیستی امپرسیونیستی بود که روی یک دستمال مندرس نقش بسته بود. بگذاریم. زنی پشت میز بغلی نشسته بود و با حیرت خاصی داشت پیکاسو رو نگاه میکرد. چند لحظه بعد پیکاسو قهوه‌اش رو سر کشید و همین که داشت جمع میکرد که بزنه بیرون، دستمال رو مچاله کرد که بندازه دور. اون خانم یهو پرید وسط و گفت: وایسید، میتونم اون دستمال رو داشته باشم؟ حاضرم اون رو ازتون بخرم. پیکاسو جواب داد: البته، چرا نه، میشه 20,000 دلار. خانم طوری که انگار پیکاسو به سمتش آجری پرت کرده باشه کلش رو برد عقب و با تعجب پرسید: چی؟ تو فقط 2 دقیقه روش وقت گذاشتی. پیکاسو گفت: نخیر بانو، کشیدن این بیشتر از 60 سال وقت منو گرفته. دستمال مچاله شده رو چپون توی جیبش و از کافه زد بیرون. بهتر شدن در هر چیزی بعد از هزاران شکست ریز و درشت میاد و بزرگی موفقیت شما به این بستگی داره که چند بار در چیزی شکست خورده باشید. اگر کسی در زمینه‌ای از شما بهتره، به احتمال زیاد بیشتر از شما در اون قضیه شکست خورده. اگر کسی از شما بدتره، به احتمال زیاد تجربه های سخت و طاقت فرسای یادگیری و خاک خوردن رو پشت سر نذاشته. اگر به بچه‌ای که تازه داره راه رفتن رو یاد میگیره نگاه کنی، میبینی که صدها بار میفته و دردش میاد، ولی هیچ وقت دست از تلاش بر نمیداره و به خودش نمیگه: میدونی شاید راه رفتن کار من نیست، توش خوب نیستم. اجتناب از شکست چیزیه که ما بعدها در زندگی یاد میگیریم. مطمئنم قسمت زیادیش از سیستم آموزشیمون میاد که خیلی زیاد آدم‌ها رو بر اساس عملکرد قضاوت و اونهایی که عملکرد خوبی ندارند رو مجازات میکنه. قسمت گنده دیگرش از والدین ایرادگیر و سلطه‌جو میاد که به بچه هاشون اجازه نمیدن به اندازه کافی روی پای خودشون گند بزنن و در عوض اونها رو به خاطر امتحان کردن هر چیز جدیدی تنبیه میکنن و بعد رسانه‌های جمعی رو داریم که مدام تصاویری از موفقیت‌های کهکشانی رو به ما نشون میدن، در حالی که هزاران ساعت کار طاقت فرسا و تمرین‌های سخت که برای دستیابی به اون موفقیت‌ها لازمه به ما نشون نمیدن. و اینجوری میشه که بیشترمون به جایی میرسیم که از شکست خوردن میترسیم. به طور غریزی از ناکامی اجتناب میکنیم و به چیزهایی میچسبیم که سر راهمون قرار گرفتن یا چیزهایی که همون الان توش خوب هستیم.
این ما رو محدود و سرکوب میکنه. تنها زمانی میتونیم در یک چیزی واقعا موفق بشیم که بخوایم تو شکست بخوریم. اگر نخوایم شکست بخوریم پس نمیخوایم موفق بشیم. بخش زیادی از این ترس از شکست از انتخاب ارزش‌های تخمی ناشی میشه. برای مثال اگر من خودم رو بر اساس این ارزش بسنجم که کاری کنم هر کسی که ملاقات میکنم از من خوشش بیاد، اضطراب سراسر وجودم رو میگیره، چون شکست خوردن من 100% توسط کنش‌های دیگران تعریف میشه، نه توسط کنش‌های خودم. کنترل اوضاع دست من نیست. در نتیجه عزت نفس من در گرو قضاوت‌های دیگرانه، در حالی که اگر این معیار رو برای خودم انتخاب کنم زندگی اجتماعیم رو بهتر میکنم. اون وقت میتونم برای ارزشی که دارم، یعنی روابط خوب با دیگران، تلاش کنم، صرف نظر از اینکه بقیه چجوری به هم واکنش نشون میدن. اینجوری عزت نفس من به رفتارها و شادکامی خودم بستگی داره. ارزش‌های تخمی همونطور که در فصل 4 دیدم با اهداف ملموس بیرونی میان که خارج از کنترل ما هستند. دنبال کردن این اهداف اضطراب زیادی برای ما به بار میارن و حتی اگر بتونیم به اون اهداف برسیم حس تهی و مرده به ما میدن، چون وقتی به این اهداف میرسیم مشکلات دیگه‌ای نخواهند بود که ما حل کنیم. ارزش‌های بهتر همونطور که دیدیم فرایند محور هستند. چیزی مثل خودم رو صادقانه برای دیگران ابراز کنم. الان که تا اینجا با من همراه شدی لطفاً کانال من رو سابسکرایب کن، لایک کن و در قسمت کامنت ها برای من بنویس چه کتابی میخوای خونده بشه. که یک معیار برای ارزش صداقت هست. هیچ وقت کاملا تموم نمیشه. مشکلی که مرتباً باید باهاش درگیر شد، هر مکالمه جدید، هر رابطه جدید، چالش ها و فرصت های جدیدی برای ابراز صادقانه خیشتن با خودش میاره. این ارزش یک فرایند همیشگیه که در مقابل کمال گردن کشی میکنه. اگر معیارت برای ارزش موفقیت بر اساس استانداردهای دنیای لاکچری این باشه که یک ماشین و خونه قشنگ بخری و 20 سال از زندگیت رو صرف رسیدن بهش بکنی، وقتی بهش میرسی اون معیار چیز بیشتری نداره که بهت بده. حالا وقتشه به بحران میانسالی سلامی عرض کنیم. چون مشکلی که تمام عمر تو رو تا اینجا کشونده ازت گرفته شده، جای دیگه‌ای برای ادامه رشد و بهتر شدن نمیشناسی و رشد همون چیزیه که خوشبختی میاره، نه یک لیست بلند بالا از دستاوردهای الکی. اگر اینجوری بهش نگاه کنیم، اهداف اونجوری که به طور سنتی تعریف شده، فارغ التحصیل شدن از دانشگاه، خریدن یک خونه کنار دریاچه، 15 کیلو کم کردن، در مقدار خوشبختی که میتونن در زندگی برامون خلق کنن، یه چیزی کم دارن. آره، ممکنه که برای دنبال کردن یک سری مزیت‌های آنی و کوتاه مدت خوب باشن، ولی به عنوان راهنمای مسیر کلی زندگی ریدن. پیکاسو در تمام طول عمرش پرکار موند. عمرش به 90 رسید و تا سالهای آخر زندگی به خلق هنر مشغول بود. اگر هدفش مشهور شو یا از دنیای هنر کلی پول به جیب بزن یا 1000 تا نقاشی بکش بود، یه جایی از زندگی دست از کار میکشید. زیر بار اضطراب و خودتردیدی خم میشد. احتمالاً توی کارش بهتر نمیشد و دهه پشت دهه این همه کار خلق نمی کرد و این همه دست به نوآوری نمی زد.
دلیل موفقیت پیکاسو دقیقاً همون دلیلیه که یک پیرمرد با خوشحالی روی دستمال‌های کافه خط خطی میکنه. ارزشی که پیکاسو عمیقاً بهش پایبند بود خیلی ساده و متواضع بود و البته بی‌پایان، و اون ارزش ابراز صادقانه بود و همین بود که اون دستمال رو اینقدر با ارزش میکرد. درد بخشی از این فراینده. در دهه 1950 یک روانشناس به نام کایمینزر دابورسکی روی بازماندگان جنگ جهانی پژوهشی رو شروع کرد که توش بررسی می‌کرد این بازمانده ها چجوری با تجربه های روانخراش جنگ کنار میان. اینجا که میگم لهستانه، در نتیجه اوضاع خیلی تخمی و مخوف بود. این آدم ها چیزهای عجیبی رو تجربه کردن یا شاهد بودن: قحطی زدگی همگانی، بمب هایی که شهرها رو به کپه های نخاله تبدیل می کرد، هولوکاست، شکنجه زندانی های جنگ، تجاوز و یا قتل اعضای خانواده اگر نه به دست نازی ها، چند سال بعدش به دست سربازان شورشی. وقتی دابورسکی داشت این بازمانده ها رو مطالعه می کرد، متوجه چیز عجیب و خارق‌العاده‌ای شد. درصد قابل ملاحظه‌ای از اونها اعتقاد داشتند که تجربه های رنجبار زمان جنگ اگرچه دردناک و روانخراش بودند، ولی باعث شدند که آدم‌های بهتر، مسئولیت پذیرتر و البته خوشحالتری باشند. خیلی ها زندگیشون قبل از جنگ رو جوری توصیف میکردن که انگار نسبت به کسانی که دوستشون داشتن قدردان نبودن، تنبل بودن و درگیر مشکلات کوچک الکی و نسبت به هر چیزی که بهشون داده شده بود خودشون رو محق میدونستن. بعد از جنگ اعتماد به نفسشون بیشتر شد، شجاعتر شده بودن، قدردان‌تر شده بودن و مسائل کس و شعر زندگی و رو مخای الکی اونها رو تکون نمیداد. واضحه که این آدم‌ها تجربه‌های وحشتناکی داشتن و خوشحال نبودن از اینکه مجبور شدن این تجربه‌ها رو داشته باشن. خیلی هاشون هنوز از زخم‌های عمیقی که ترکش‌های جنگ روی روانشون جا گذاشته بود زجر می‌کشیدن، ولی بعضی هاشون تونسته بودن از این زخم‌ها برای زیر و رو کردن زندگیشون استفاده کنن و مثبت گراتر و قدرتمندتر بشن. و اونها توی این قضیه تنها نیستن. برای خیلی از ماها خفن‌ترین دستاوردهایی که مایه مباهاتمون هستند همونهایی که زاینده سخت‌ترین ناملایمات زندگی بودن، دردها در اغلب موارد ما رو قدرتمندتر، منعطف‌تر و خاکی‌تر می‌کنند. برای مثال خیلی از کسانی که تونسته بودن شاخ سرطان رو بشکونن، بعدها از پیروزی در مقابل این بیماری احساس قدرت و قدردانی بیشتری داشتن. الان که تا اینجا اومدی منو لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخوای خونده بشه و این کانال رو با دوستان خودت به اشتراک بذار تا اونها هم بتونن استفاده کنن. خیلی از کسانی که در جنگ بودن میگن که جان سالم به در بردن از اون فضاهای خطرناک و وحشتناک انعطاف روانی زیادی بهشون داده. حرف دابورسکی این بود که ترس و اضطراب و اندوه لزوماً همیشه حالتهای ذهنی نامطلوبی نیستند و گاهی نماینده درد لازم برای رشد روانی هستند و انکار اون درد یعنی انکار ظرفیت هامون. همونطور که آدمی باید کلی درد فیزیکی رو متحمل بشه تا ماهیچه ها و استخوان های ورزیده تر و قوی تری رو تشکیل بده. به همون شیوه باید کلی درد روانی رو تجربه کنه تا انعطاف پذیری عاطفی بیشتری به دست بیاره، نسبت به خودش
احساس قدرت بیشتری پیدا کنه، همدلی بیشتری رو تجربه کنه و در کل زندگی خوشحالتری داشته باشه. اساسی ترین تغییرهایی که در دیدگاهمون به وجود میان اغلب در نقطه انتهایی بدترین لحظه هامون اتفاق میافتن. فقط وقتی که رنج شدیدی حس میکنیم تمایل پیدا میکنیم به ارزش هامون نگاهی دوباره بندازیم و بپرسیم چرا دارن باعث ناکامی ما میشن. ما به یک جور بحران احتیاج داریم تا بتونیم نگاهی بی‌طرفانه بندازیم به اینکه چطوری داریم معنا رو از زندگیمون میکشیم بیرون و بعد در مورد تغییر مسیر کمی تأمل کنیم. میتونید اسمشو بذارید کفگیر به تهدیگ خوردن یا بحران اگزیستانسیال. من ترجیح میدم اسمشو بذارم پوست کلفت شدن بعد از یک طوفان ان. دیگه خودت ببین کدومشون رو ترجیح میدی. شاید همین الان هم همچین جایی باشی. شاید داری از خفن‌ترین چالش زندگیت میای بیرون و پشمات ریخته، چون همه اون چیزهایی که فکر میکردی درسته و عادی و خوب الان دارن عکسشون رو نشون میدن. بله، دقیق درست میگه این کتاب. من دقیقاً خیلی از اینها رو خودم تجربه کردم و همین الان در بحرانی ترین لحظه زندگیم هستم که با یک چالش خیلی بزرگ، با مردی که همسر داره و متأهله من در ارتباطم، یعنی ناخواسته وارد این ارتباط شدم و الان نمیدونم باید کدوم راه رو انتخاب کنم. یعنی میدونم که باید از این رابطه بیام بیرون و چندین بار این رو انجام دادم، ولی اون آدم این اجازه رو به هم نمیده، اجازه نمیده که از این رابطه بیام بیرون و نمیدونم، یعنی میدونم که روزی از این رابطه میام بیرون ولی اون روز هنوز فرا نرسیده و امیدوارم که هرچه زودتر سریعتر این اتفاق بیفته. این خوبه، این اولشه. دیگه واقعا نمیدونم چجوری روی این قضیه تاکید کنم که درد بخشی از فراینده. خیلی مهمه که حسش کنی، چون اگر همش دنبال سرخوشی های زودگذر باشی که روی درد سرپوش بذاری، اگر خودت رو غرق در خود محکم بینی و مثبت اندیشی موهوم کنی، اگر خودت رو با ماریجوانا و الکل و متاهای دیگه خفه کنی، هیچ وقت انگیزه لازم برای تغییر رو پیدا نمی کنی. وقتی جوانتر بودم و هر وقت که یک ویدیو پلیر یا استریو جدید برای خونو می گرفتم، همه دکمه ها رو فشار می دادم، همه کاپ ها رو وصل و جا به جا می کردم، فقط برای اینکه ببینم چی کار میکنه. با گذشت زمان یاد گرفتم که کل سیستم چجوری کار میکنه، چون بلد بودم چجوری کار میکنه. اغلب اوقات تنها کسی بودم که ازش استفاده میکردم. مثل خیلی از بچه های هم نسل خودم، پدر و مادرم به من هم مثل یک نابغه با قابلیت های استثنایی نگاه میکردن. برای اونها این قضیه که من میتونستم با قابلیت‌های مختلف ویدیو پلیر کار کنم، حتی بدون اینکه به دفترچه راهنما نگاه کنم، مثل این بود که من تسلای بعدی هستم. آره، راحته که به نسل پدر و مادرهامون نگاه کنیم و به ترس‌هاشون از تکنولوژی‌های جدید بخندیم، ولی هرچه بیشتر وارد وادی بزرگسالی شدم، بیشتر متوجه شدم که هممون در زندگی حوزه هایی داریم که در اون مثل والدین من با ویدیو پلیر هستیم. ما میشنویم و سرمون رو میخارونیم و میگیم آخه چجوری، در حالی که واقعا قضیه خیلی ساده است. به سادگی این که بری و دکمه ها رو فشار بدی. همین. همیشه ایمیل هایی دریافت می کنم که آدم ها سوال هایی از این قبیل ازم پرسیدن
و سالهای سال نمیدونستم چی باید جوابشون رو بدم. یه دختره هست که پدر و مادرش مهاجر هستند و همه زندگیشون پول جمع کردن که دخترشون رو به دانشکده پزشکی بفرستن، ولی الان تو دانشکده پزشکی و ازش متنفره. نمیخواد زندگیش رو وقف پزشک شدن بکنه. در نتیجه بیشتر از هر چیزی در دنیا میخواد از دانشگاه بیاد بیرون، ولی حس میکنه گیر افتاده. اونقدر گیر افتاده که توی اینترنت به یک غریبه یعنی من ایمیل میده و ازش یک سوال واضح و احمقانه میپرسه: چجوری از دانشگاه پزشکی انصراف بدم؟ با یک پسر دانشجو هست که روی معلم خصوصیش کراش داره و هر بار در مورد هر نشونه‌ای، هر خنده، هر جوک، هر بگو بخندی کلی خیال پردازی و فکر میکنه و یک ایمیل 25 صفحه‌ای برام مینویسه که توش در نهایت نتیجه گیری میکنه که چجوری دعوتش کنم بریم بیرون شام. یا اون مادر مجرد که بچه‌هاش بزرگ شدن و درس و دانشگاه رو تمام کردن، علاف و بیکار میگردن و روی مبل‌های خونه دراز شدن، دستشون رو تو جیب مادره و به فضای شخصیش احترام نمیذارن. اون میخواد که بچه‌هاش برن پی زندگی خودشون، میخواد خودش هم بره پی زندگی خودش، ولی خیلی میترسه که بچه‌هاش رو از خونه بیرون و از خودش دور کنه. اونقدر میترسه که از من میپرسه چجوری ازشون بخوام که از خونه من نقل مکان کنن. اینها همون سوالهای ویدیو پلیر هستن. از بیرون که نگاه میکنی جوابش خیلی ساده است، فقط خفه شو و انجامش بده. الان که تا اینجا اومدی لایک کن، کامنت بذار چه کتابی میخوای خونده بشه و این کانال رو با دوستان خودت به اشتراک بذار. مرسی. ولی از دید این آدم ها که به قضیه نگاه کنی، این سوال ها مبهم و پیچیده و گنگ هستند. معماهای اگزیستانسیال که با کلی چیستان بسته‌بندی شده و همین جوری توی یک سطل پر از مکعب‌های روبیک ریخته شده. سوالهای ویدیو پلیری خنده دارن، چون جواب برای هر کسی که یکی از اونها داره سخت به نظر میرسه و برای کسی که نداره آسون. مشکلی که اینجاست رنجه. پر کردن فرم ها و کاغذ بازی های لازم برای بیرون اومدن از دانشکده پزشکی یک فرایند سرراست و واضحه، ولی شکستن قلب والدین نه. دعوت کردن معلمت به یک شام به اندازه به زبون آوردن کلمه هاش ساده است، ولی ریسک آبروریزی و رد شدن دعوت خیلی پیچیده تر به نظر میرسه. اینکه از کسی بخوای از خونت بره یک تصمیم واضح و تمیزه، ولی این حس که داری بچه‌هات رو در زندگی تنها میذاری همچین حسی نداره. بیشتر دوران بزرگسالی و جوانیم مشکل اضطراب اجتماعی داشتم. بیشتر اون روزها با بازی‌های کامپیوتری خودم رو سرگرم کردم و شبها با مشروب خوردن و علف کشیدن و اینجوری حواسم رو از اون بیقراری پرت کردم. سالها فکر صحبت کردن با یک غریبه، مخصوصا اگر اون غریبه جذاب، جالب، محبوب، باهوش باشه، به نظرم غیر ممکن می اومد. سالها با یک سرگردونی توی کوچه و خیابون راه می رفتم و از خودم سوالهای احمقانه ویدیو پلیری می پرسیدم. آخه چجوری همین جوری میره سمت یک آدم و باهاش حرف میزنی؟ چجوری یک نفر میتونه همچین کاری بکنه؟ همه جوره باورهای احمقانه این در این باره داشتم. مثلا اینکه تو اجازه نداری با کسی صحبت کنی مگر اینکه دلیل موجهی برای این کار داشته باشی، یا اینکه خانم‌ها فکر میکنن اگر برم جلو و بگم سلام پس میخوام بهش تجاوز کنم.
مشکل اینجا بود که عواطف من واقعیت هام رو تعریف می کردن، چون حس می کردم آدم ها نمی خوان با هم حرف بزنن. باور داشتم که آدم ها نمی خوان با هم حرف بزنن و در نتیجه سوال ویدیو پلیری من مطرح می شد که چجوری آدم ها به راحتی میرن جلو و با یکی حرف می زنن. چون نمیتونستم چیزی که حس میکنم رو با چیزی که هستم از هم جدا کنم. قادر نبودم از خودم بزنم بیرون و دنیا رو همونطوری که هست ببینم. یک جای ساده که دو تا آدم خیلی راحت میتونن به سمت همدیگه برن و با هم صحبت کنن. خیلی از آدم ها وقتی درد یا خشم یا اندوه میاد سراغشون، هر چی دستشون هست رو میذارن کنار و سعی میکنن همه ی حسهاشون رو سر کنن. هدفشون اینه که به سرعت به اون حال خوب که داشتن برگردن. حالا شده با مواد اینکه خودشون رو گول بزنن به ارزش‌های تخمیشون برگردن. یاد بگیر دردی که انتخاب کردی رو حفظ کنی. وقتی ارزش جدیدی رو انتخاب میکنی یعنی انتخاب میکنی که شکل جدیدی از درد رو وارد زندگیت کنی. ازش لذت ببر، مزه‌ش کن، با آغوش باز بپذیرش و بعد بدون اینکه تأثیری مخرب روت بذاره عمل کن. نمیخوام بهت دروغ بگم، این قضیه قرار اولهاش غیر ممکن به نظر برسه، ولی میتونی ساده شروع کنی. ممکنه حس کنی نمیدونی چی کار باید بکنی، ولی قبلا هم در این مورد حرف زدیم. تو هیچی نمیدونی، حتی وقتی که فکر میکنی میدونی واقعا نمیدونی چه گوهی داری میخوری. پس واقعا چی برای از دست دادن داری؟ زندگی یعنی ندونستن، به هر حال یک کاری کردن. همه زندگی همین طوره، هیچ وقت تغییری نمیکنه. حتی وقتی خوشحال هستی یا وقتی چت پاره‌ای. حتی وقتی که برنده جایزه ویژه بانک میشی و یک ناوگان جت اسکی میخری، باز هم نمیدونی چه گوهی داری میخوری. هیچ وقت این رو فراموش نکن و هیچ وقت از این قضیه نترس. اصل یک کاری بکن. در سال 2008 بعد از اینکه 6 هفته رفتم سر یک کار کارمندی، کلاً بی خیال این کار شدم و تصمیم گرفتم کسب و کار آنلاین خودم رو راه بندازم. اون زمان هیچ ایده‌ای نداشتم چی کار کنم، ولی فهمیده بودم اگر قرار مفلس و بدبخت بشم چه بهتره که در حال کار کردن روی کارها و پروژه های خودم این اتفاق برام بیفته. اون موقع مهمترین چیز برای من در دنیا دختربازی بود. پس گور باباش تصمیم گرفتم یک وبلاگ راه بندازم. موضوع وبلاگم دختربازی، نوشته های الهام گرفته از روابط عجیب و غریبی که داشتم. اون صبحی که بیدار شدم و دیدم یک فریلنسر هستم، در جا پنیک زدم. نشسته بودم پای لپتاپ که برای اولین بار در زندگی متوجه شدم خودم مسئول همه تصمیمات خودم و عواقبشون هستم. مسئول این بودم که طراحی وبسایت، بازاریابی اینترنتی، سئو و همه این موضوعات تخصصی رو به خودم یاد بدم. الان دیگه همه اینها رو دوش من بود و من همون کاری رو کردم که هر جوان 24 ساله که تازه از کارش اومده بود بیرون و نمیدونه با زندگیش چی کار کنه میکنه. چند تا بازی کامپیوتری دانلود کردم و یه جوری از کار کردن تفره رفتم که انگار ویروس ابولا بود. چند هفته که به همین منوال گذشت، به حساب بانکیم به وضعیت قرمز در اومد، برام واضح بود باید یک استراتژی بچینم که خودم رو به روزی 12 الی 14 ساعت کار وادار کنم، چون برای شروع یک کسب و کار از صفر باید خیلی کار میکردم و این برنامه از جایی بهم الهام شد که عمرن فکرش رو هم نمیکردم.
وقتی دبیرستان بودم معلم ریاضیمون آقای پکون همیشه میگفت وقتی روی مسئله گیر کردی به جای اینکه بشینی و بهش فکر کنی روش کار کن. حتی اگر نمیدونی چی کار کنی، همین که روش کار کنی در نهایت باعث میشه ایده ها و راهکارهای بیان سراغت بیان. اوایل اون دوران فریلنسری وقتی که هر روز دست و پا می زدم و هیچ ایده‌ای نداشتم که چه کار کنم و از نتیجه ها یا نبود اونها ترسیده بودم، این قضیه آقای پکوند از زیر زمین ذهنم اومد بالا و انگولیم کرد. مثل یک مانترا به هم الهام شد که می گفت همونجا نشین الکی، یه کاری بکن، جوابها خودشون سر و کلشون پیدا میشه. روزهایی که توصیه آقای پکون رو انجام دادم درس بزرگی درباره انگیزه یاد گرفتم. 8 سال طول کشید که این درس بره تو مخم، ولی چیزی که در طول اون ماها سخت و کشدار شروع وبلاگ نویسی و اون همه پست نصیحتی خنده‌دار و حساب بانکی خالی و زندگی کاناپه‌ای یاد گرفتم شاید مهمترین چیزی باشه که در زندگی ازش درس گرفتم. عمل فقط معلول انگیزه نیست، علتش هم هست. بیشترمون وقتی دست به عمل میزنیم که به سطح خاصی از انگیزه برسیم و زمانی انگیزه میاد سراغمون که به اندازه کافی الهام عاطفی بهمون دست بده. فکر میکنیم که این مراحل یک همچین زنجیره‌ای رو طی میکنه: الهام عاطفی، انگیزه، عمل. اگر میخوای یک کاری رو انجام بدی ولی انگیزه نداری، فکر میکنی بگاه رفتی، براش کاری نمیتونی بکنی تا وقتی که یک انقلاب عاطفی درونت اتفاق بیفته که انگیزه کافی رو در تو ایجاد کنه که کونت رو از روی کاناپه برداری و انجامش بدی. قضیه انگیزه اینه که یک زنجیر 3 حلقه‌ای نیست، بلکه یک لوپ بی نهایت، یعنی الهام، انگیزه، عمل، الهام، انگیزه، عمل، الهام، انگیزه، عمل و همینطور تا آخر. کارهای شما جرقه های عاطفی و الهام بخشی میشن و همونطور جلو میرن و انگیزه میشن برای کارهای بیشتر. اگر این قضیه رو خوب درک کنیم میتونیم با یک چرخش طرز فکر اون رو برای خودمون اینجوری استفاده کنیم: عمل، الهام، انگیزه، یعنی از آخر به اول. چون این زنجیره هی تکرار میشه پس میتونه عمل اول، الهام در وسط و انگیزه در آخر باشه. پس نتیجه میگیریم که عمل کنیم. برای اینکه یک تغییر مهم در زندگیت ایجاد کنی انگیزه نداری، یه کاری بکن واقعا هرچی و بعد تأثیری که اون عمل روی زندگیت میذاره رو یه جوری استفاده کن که بشه انگیزت. من به این قضیه میگم اصل یه کاری بکن. بعد از اینکه از این اصل برای راه اندازی کسب و کار خودم استفاده کردم، اون رو به خواننده هام یاد دادم، مخصوصا اونهایی که گیج و سردرگم می اومدن و سوالهای ویدیو پلیری می پرسیدن: چطوری کار پیدا کنم؟ یا چجوری به این پسره بگم که میخوام دوست دخترش باشم؟ چه چیزهایی از این قبیل. 2 سال اول که برای خودم کار می کردم، هفته پشت هفته گذشت بدون اینکه چیز خاصی به دست بیارم. دلیلش هم چیزی نبود جز این که من در مورد کارهایی که باید انجام میدادم خیلی مضطرب و نگران بودم و اینکه خیلی راحت کارها رو پشت گوش میانداختم و خیلی زود یاد گرفتم اگر خودم رو مجبور کنم که یه کاری کنم، حتی پیش پا افتاد ترین کار خیلی زود باعث میشه شاخ غول‌ها ساده جلوه کنن.
اگر قرار بود کل یک وبسایت رو از نو طراحی کنم، خودم رو مجبور می کردم که بشینم پای کار و به خودم می گفتم خب الان فقط هدر سایت رو طراحی می کنم. ولی وقتی هدر رو تموم می کردم متوجه می شدم که رفتم سراغ بقیه قسمت های وبسایت و قبل از اینکه به خودم بیام می دیدم کلی انرژی دارم و هنوز درگیر پروژه‌ام هستم. تیم فریس نویسنده داشت داستان رمان نویسی رو تعریف می‌کرد که بیشتر از 70 رمان نوشته بود. یک نفر از اون رمان نویس پرسید که چطور تونسته بود اینقدر استمرار داشته باشه و انگیزش رو حفظ کنه. اون جواب داده بود 200 تا کلمه چرت و پرت در روز. همین ایده این بود که اگر خودش رو مجبور میکرد که 200 کلمه چرند بنویسه، عمل نوشتن به تنهایی الهام بخش اون میشه. تا به خودش بیاد میدید که هزاران کلمه رو آورده روی کاغذ. الان که با من تا اینجا اومدی، انگیزه گرفتی، منو لایک کن، کامنت بذار و این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذار و اگر منو سابسکرایب نداری من رو هم سایب کن. ممنونم ازت. اگر ما از قانون یک کاری بکنیم، پیروی کنیم، دیگه شکست اهمیتی نداره. وقتی استاندارد موفقیت صرفاً عمل کردن باشه، وقتی هر نتیجه خودش یه پله پیش رفت و به تنهایی با اهمیت تلقی بشه، وقتی انگیزه و الهام به عنوان پاداش و نه پیش نیاز تلقی بشن، ما خودمون رو به جلو میرونیم. با خیال راحت شکست میخوریم و اون شکست ما رو به جلو هل میده. قانون یک کاری بکن نه تنها به همون کمک میکنه بر اهمال کاری غلبه کنیم، بلکه میتونیم فرایندی باشه که باهاش ارزش‌های جدیدی برای خودمون انتخاب کنیم. یه تجربه از خودم بگم اینجا بهتون. مثلا من وقتی که میخوام درس بخونم ولی حوصله این کار رو ندارم، به خودم میگم اون کتابم رو روی میز باز کنم، مداد و خودکارم رو بردارم و وقتی که این کار رو میکنم، وقتی کتاب رو باز میکنم، یه جمله از اون کتاب برای من الهام میشه که من اون کتاب رو شروع کنم و این باعث میشه که من کتاب رو شروع کنم به خوندن، حتی علی‌رغم میل باطنی من باشه. اگر افتادی وسط یک بحران و همه چیز بی‌معنی به نظر میرسه، اگر همه اون روش هایی که خودت رو باهاش اندازه گیری میکنی کم آوردن و سرت به کونت پنالتی میزنه، اگر متوجه شدی که پیگیر رویاهای اشتباهی بودی و به خودت آسیب زدی، اگر متوجه شدی که معیارهای بیشتری هم هستن که با اونها خودت رو ارزیابی کنی ولی نمیدونی چجوری، جواب همون قبلیه. یه کاری بکن، فقط یه کاری انجام بده، از یه جایی شروع کن، اصلا مهم نیست چی. اون یه کاری میتونه کوچکترین عمل شدنی در راستای یک چیز دیگه باشه، میتونه هر چیزی باشه. اگر این روزها متوجه شدی که در همه روابطت یک عوضی حق به جانب بودی و حالا میخوای همدلی با دیگران رو تمرین کنی، باز هم جواب همونه. یه کاری بکن، ساده شروع کن. گوش دادن به مشکلات یک آدم دیگه رو برای خودت بذار یک هدف و اینکه برای کمک کردن به اون آدم وقت بذاری، فقط یک بار این کار رو بکن یا به خودت قول بده دفعه بعد که حالت بد شد خودت رو ریشه مشکلاتت بدونی. بیا این طرز فکر رو امتحان کن و ببین چه حسی داره. اغلب اوقات این همه کاریه که برای غلتاندن گلوله برف لازمه، عملی که نیازه تا الهام بخش انگیزه بشه برای حرکت رو به جلو. تو میتونی منبع الهام خودت بشی، میتونی منبع انگیزش خودت بشی.
عمل همیشه دم دسته و اگر یه کاری کردن معیار موفقیت تو باشه، اون وقته که حتی شکست هم تو رو به جلو هل میده. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.